بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، خدمت شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آموزش نور از راه دور در خدمت شما هستم. تلاوت امروز به حول قوله آیه 70 از سوره نحل خواهد بود. به هم گوش جانب سوالیم. معذرت میخوام، آیه 71 از سوره نحل. با هم گوش جانب سپاریم به تلاوت این آیه و بعدش میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. بله، آیه 71 از سوره نحل. والله، لفظ جلاله اینجا تفخیم هست، غلیظ تلفظ میشه چون قبلش فتحه اومده. فضل بعضکم، داد هر دو از حروف، هم فضله و هم بعضکم، دادشون از حروف استعلا هستن. میم ساکن بعدش عین اظهار شفوی. بعضم فی الرزق، تنوین بعدش فا اخفای حقیقی. الرزق الف لام شمسی و را حکمش ترقیقه چون کسره داره. اینجا اگر ما روی کلمه الرزق توقف بکنیم، قاف قلقله میخواد چون قاف رو ساکن باید بکنیم. میگیم علی بعض فی الرزق، پس قاف رو ساکن میکنیم و قاف قلقله میگیره. اما اگر بخوایم عبور بکنیم، قاف اینجا دیگه کسره داره، میگیم بعض فی الرزق فما الذین، دیگه قاف قلقله نمیخواد. فضلوا برادی، را اینجا تفخیم هست چون فتحه داره، الف هم تابع را تفخیم میشه. و مدی که در برادی هست مد لازم کلمی مثقل. مد لازم کلمی مثقل به مقدار 6 حرکت لازمه که مد داده بشه. رزقهم، را ترقیق است و قاف قلقله میخواد. میم ساکن بهش عین اظهار شفوی. ما ملکت، اینجا تا صفت همز داره. ایمانهم فهم، میم ساکن بهش فا اظهار شفوی. فهم فیه، باز میم ساکن بهش فا اظهار شفوی. سوا، اینجا دقت کنید روی سوا مد واجب متصل هست، ولی وقتی اینجا ما توقف بکنیم اگر توقف کردیم میشه مد عارض للسکون، چون وقتی ما مدها رو مد نظر قرار میدیم اون مدی حکمش رو ما میگیم که حکم بیشتری داره. مد عارض للسکون 2 حرکت یا 4 یا 6 حرکت مد داره، پس اینجا از مد واجب متصل بیشتر، حکمش بیشتره، یعنی تا 6 حرکت هم جا داره که انسان اونو بکشه. پس میگیم سوا مد عارض للسکون اگر توقف کردیم. اگر عبور بکنیم سواء افبنعمت الله یجحدون. اگر عبور کردیم میگیم مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. و وقتی که عبور کردیم دیگه اینجا تنوین بعدش همزه میشه، حکمش اظهار حلقی چون بعد از تنوین همزه واقع شده، پس میگیم اظهار حلقی.
ولی وقتی توقف کردیم دیگه اظهار حلقی دیگه نیست، اون حکم از بین میره، چون ما اینجا توقف کردیم میگیم فهم فیه سواء، فقط میگیم مد عرض سکون. افبنعمت الله، اینجا دقت کنید روی لفظ جلاله افبنعمت الله، لفظ جلاله اینجا ترقیق یا نازک تلفظ میشه و خیلی هستن که اینجا اشتباهن یا اشتباه میکنن در هنگام تلفظ لفظ جلاله، وقتی که لفظ جلاله قبلش فتحه یا ضمه داشته باشه یا قبلش کسره داشته باشه. بعضیا حکم رو جابجا میکنن، مثلا حالا اینجا مثلا بگیم افبنعمت الله، اینجا به جایی که مثلا ترقیق بشه و نازک لفظ جلاله تلفظ بشه، بعضیا اون رو غلیظ تلفظ میکنن، افبنعمت الله اینجوری میگن، اینجوری تلفظ میکنن افبنعمت الله. این اشتباه است و باید ما اینو درک بکنیم و بفهمیم و این احکام رو حفظ باید کرد تا اینکه بتونیم این احکام رو درست اجرا بکنیم. افبنعمت الله، دقت کنید اصلا کیفیت خودش فرق میکنه، راه و روش تلفظ فرق میکنه. افبنعمت الله، اصلا دهان از هم باز میشه و لفظ جلاله نازک و زیبا بیرون میاد. ولی وقتی که لفظ جلاله مفخم باشه، مثلا ما بگیم والله والله، اصلا دهان جمع میشه، والله والله نمیگیم اگر ما دهان رو از هم باز بکنیم در هنگام تلفظ لفظ جلاله، وقتی حکمش مفخم باشه یا تفخیم یا یعنی تفخیم باشه یا غلیظ بخوایم حکمش تلفظ بکنیم، اگر دهان رو از هم باز بکنیم اشتباه تلفظ میکنیم. حالا بعضی میگن والله اینجوری، نه، این اشتباه است. والله اگر دهان رو از هم باز کردید لفظ جلاله اشتباه تلفظ میشه، پس میگی والله والله. در هر جا که باشه لفظ جلاله وقتی مفخم باشه باید حتما دهان جمع بشه و لفظ جلاله درست تلفظ بشه از جای مناسب خودش. خب افبنعمت الله یجحدون، جیم اینجا قلقله میخواد، جیم از حروف قلقله است و حروف قلقله قبلا گفتیم که 5 حرف قاف تا با جیم دال هرگاه ساکن باشه و این 5 حرف یا وسط کلمه میاد یا آخر کلمه. اول کلمه هرگز اول کلمه ساکن نمیاد. مثلا ممکنه قاف اول کلمه میاد ولی متحرکه، ساکن نیست، فقط هنگامی ساکن میشه که وسط کلمه باشه یا آخر کلمه باشه. مثلا میگیم یجحدون، وسط کلمه است، جیم وسط کلمه است، ولی اول کلمه هیچ وقت ساکن نیست که مثلا ما بگیم اینجا مثلا بالا میگیم والله خلقکم، خوا دقت کنید خوا از حروف به حساب مفخم هست ولی از حروف قلقله نیست، ولی قاف مثلا از حروف قلقله است. اول کلمه وقتی میاد متحرکه و ساکن نیست که مثلا ما بگیم اینجا قاف ساکنه، یا مثلا با مثلا میگیم بالله یا میگیم قل یا کنید قاف متحرکه، اینجا ساکن نیست که مثلا ما بگیم اینجا رو ساکن قلقله میخواد، نه، پس وسط کلمه میاد یا آخر کلمه میاد. یجحدون، اینجا جیم قلقله میخواد و یجحدون مد عرض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 71 از سوره نحل. اما آیه 72 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة
ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. بله، آیه 72 از سوره نحل. والله، باز اینجا لفظ جلاله مفخم هست، تفخیم هست، چون قبلش فتحه اومده. جعل لکم من انفسکم، میم ساکن بعدش میم ادغام شفوی. من انفسکم، نون ساکن بعدش همزه اظهار حلقی. انفسکم، نون ساکن بعدش فا اخفای حقیقی. انفسکم ازواجا و جعل، میم ساکن بعدش همزه اظهار شفوی. ازواجا و جعل، تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و جعل لکم من ازواجکم، لکم من ازواجکم، میم ساکن بعدش میم باز ادغام شفوی. من ازواجکم، نون ساکن بعدش همزه اظهار حلقی. ازواجکم بنین و حفدا، ازواجکم بنین و حفدا، میم ساکن بعدش با اخفای شفوی. دقت کنید، اخفای شفوی. ما دو نوع حکم داریم وقتی میگیم احکام نون ساکن و تنوین و میگیم احکام میم ساکن. نون ساکن و تنوین خودش یک حکمه و متعلق به چیزی است و احکام میم ساکن چیزی دیگری است. احکام نون ساکن و تنوین ما 4 حکم داریم: اظهار، ادغام، اخفا و اقلاب یا قلب. 4 حکم است. ولی احکام میم ساکن ما 3 حکم داریم: اظهار شفوی، ادغام شفوی و اخفای شفوی. 3 حکم: اظهار شفوی، اخفای شفوی و ادغام شفوی. مثل نون ساکن هست که اظهار و ادغام و اخفا داره. اینجا میگیم اظهار شفوی، ادغام شفوی و اخفای شفوی. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه میم محل تلفظ شفه هست، از لب تلفظ میشه. محل تلفظ میم ام، نگاه که من میگم ام از لب هستش و به همین خاطر میگیم احکام میم ساکن. وقتی میگیم شفوی، اظهار شفوی، نمیگیم اظهار خالی، چون اگر بگیم اظهار ممکنه اینجا اشتباه بشه بین اظهار حقیقی و که متعلق به نون ساکن و تنوین است و بین احکام میم ساکن. به همین خاطر میگه احکام میم ساکن، میگیم اظهار شفوی، ادغام شفوی و اخفای شفوی. والله جعل لکم من انفسکم، پس میم ساکن بعدش میم ادغام شفوی. من انفسکم، نون ساکن بعدش همزه اظهار حلقی. انفسکم، خب اینا را گفتیم. حفدتا، ازواجکم بنین، میم ساکن بعدش با گفتیم اخفای شفوی. میم ساکن بعدش با اخفای شفوی، چون میم ساکن بعدش با از حروف اخفای شفوی است. اگر بعد از میم با واقع بشه، میم ساکن بعدش با، میگیم اخفای شفوی. اگر بعد از میم ساکن میم واقع بشه، میگیم ادغام شفوی. پس حروف ادغام شفوی یک حرفه که میم باشه، میم ساکن بعدش میم باشه. حروف اخفای شفوی هم اگر میم ساکن بعدش با واقع بشه، میگیم اخفای شفوی. و حفدتا و رزقکم، تنوین بعدش واو ادغام با غنه. رزقکم، را مفخم هست چون حکمش استعلاست، چون فتحه داره. رزقکم من الطیبات، باز میم ساکن بعدش میم ادغام شفوی. الطیبات، تا از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه. الطیبات، الف لام شمسی است. اگر اینجا ما توقف کردیم
من الطیبات میشه مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اف بالباطل، بالبا نمیگیم بالبا. اینجا دقت کن، اف بالباطل، بالباطل نمیگیم با. با رو یعنی الف رو غلیظ تلفظ نمیکنیم، چون با از حروف استفهام است، از حروف ترقیق است، نازک تلفظ میشه و الف هم تابع باست. و بنعمت الله، دقت کن، و بنعمت الله، و بنعمت الله لفظ جلاله اینجا ترقیق است، نازک تلفظ، چون قبلش کسره اومدیم. هم یکفرون، میم ساکن بشه یا اظهار شفوی. یکفرون، را حکمش استعلاست چون ضمه داره. یکفرون مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 72 از سوره نحل. اما آیه 73 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَمْلِكُ لَهُمْ رِزْقًا مِنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ شَيْئًا وَلَا يَسْتَطِيعُونَ. بله، آیه 73. وَيَعْبُدُونَ مد تبعیض، فقط دقت کنید روی تلفظ عین. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، نون ساکن بر دال اخفای حقیقی و لفظ جلاله ترقیق است، چون قبلش کسره اومده. من دون الله ما لا یملک، میم ساکن بهش لام اظهار شفوی. لهم رزقا، میم ساکن بهش را اظهار شفوی، را ترقیق است. قاف از حروف استعلاست. رزقا من السماوات والارض، تنوین بعدش میم ادغام باغونه، تنوین بعدش میم ادغام باغونه. من السماوات الف لام شمسی، والارض الف لام قمری، و را مفخم هست چون ساکن قبلش فتحه اومده. و ضاد از حروف استعلاست. شیئا ولا، تنوین بعدش واو ادغام باغونه. ولا یستطیعون، اینجا دقت کنید روی تلفظ تای 2 نقطه. تای 2 نقطه ترقیق است، نازک تلفظ میشه و تای دسته‌دار غلیظ از حروف استعلاست. ولا یستطیعون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 73 از سوره نحل. و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این برنامه تا اینجا مورد توجه و استفاده شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.